ساعت به وقت دوشنبه تاجیکستان ساعت 12 شب. دخترچتون خواجم نه نمیره حق ما این وقت سه گوده که پارتفته و کلنم پارتفته رفته گه неожиданно میوریم انمو قدر پرودوکت را یاد میتیم به نهایت خرسا میشم بخدو سوی ای عکسمون است در طرف دیگه آدمای و ما سبب شده که تقسیم میشه که های دخترچتون قطعی کار میکنه یا یوردم میته. پروردگار کریم خوشبختی های زندگی را نصیب تون گردونه همین درد رنج را ایسرامون دور کنه. ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی بیا ماه شوق و لذت ایمان کجا هستی بیا ماه پرفیض و نیایش ها هر آسانیم بیا ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی السلام علیکم به همه برادر عزیز. این الحمدلله این شب هم خواستیم یک کمک به مردم کمک کنیم. ساعت به وقت دوشنبه تاجیکستان ساعت 12 شب. این حال ما تیار کردیم بگیم کرچکه سبزی پیاز همون چیزای در کاری حاضر بار میکنیم ماشین میریم رنگ هر وقت به راهروبرهای شهر دوشنبه مقصد تقسیم میکنیم. برادر عزیز با ما باشه با دعا باشه ویدیو پدیدی چکنید تا دیگران ببینن عبرت شود. ما ایرا خیر حساب نمیکنیم ایرا کمک حساب میکنیم و بگذار برای دیگران عبرت شود و دیگران هم خیلی دست کمک به فقیران نیازمندان دراز کنند. از گناه و معصیت ها خسته و درمانده ایم ماه عفو بخشش رحمان کجا هستی بیا ما همه مشتاق هر لحظه ز شبهای توییم ای فضیلت های بی پایان کجا هستی برادر عزیز این ما شهر گشتیم قریب نیم ساعت میگردیم. نه این ساعت چند شی ساعت 1:10 و ما الحمدلله دو مادر را یافتیم که راه رفته هستن اونجا دم گرفته هستن. باز میریم قچون از صحبت میکنیم و محصولاتمون هم میتیم شو انشالله. سلام علیکم خاله جان. نازن سودن سلام علیکم. نازن سودن خاله جان خوبه رمضان تون مبارک. رحمت شما مبارک شه. خاله جان ما دائم مبارک تصمیم گرفتیم که یک کمک گوشه برای شما کمک کنیم خاله جان. بعد می‌خواستیم عدد چه پرسیم از شما چند سالین خاله جان؟ من 55 چند سال شد که همین راه رو کار میکنیم؟ ای 96 ای سال 96 تو حاضره ماشاءالله دستاتون درد نبینه خاله جان. سلامت باشید. و همین کمک ما خاله جان از طرف بچهای مهاجر از طرف سوی کره مقصد در کمر دوگو باشین مثلا از اختام میدونن که بیماری اومده و شما با جان اختام ریسک کرده شورا توزا میکنه و ما خواستیم که شما رو کمک کنیم سلامت باشید. در هر کمر دوگو باشین خاله جان. ما امور مقصد در کجا بفروریم شما میتونیم بردن میشو نمی‌جا در موبایل میکنیم مقصد باید به دست بردن همیشه و باید تاکسی زکاسیم باید نه چسکتون همینجا خاله جان؟ این دخترتون یا علاهیده؟ این چسکش در اون طرفه اینا در این طرف. فهمو هاوز ده کامپلکس میفروریم خاله جان. یگم خداوند خیرتون به درگاهش قبول کنه گذشتگیتون رحمت مغفرت کنه. پروردگار کریم خوشبختی های زندگی را نصیب تون گردونه همین درد رنج را ایسرامون دور کنه. خداوند کریم در صف جوان مردم باشه. خداوند نگهبانتون باشه. سلام باشه مادر جون از میفروریم. ما پر از درد و تویی درمان کجا هستی بیا شوق افطار و سحرگاهت به سر داریم بیا ماه شعبان است و ماه ایران کجا هستی بیا رحمت و غفران
کجا هستی بیا ماه شوق و لذت ایمان کجا هستی بیا ماه پر فیض و نیایش ها هر آسانیم بیا ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی ای شبستان قلوب مسلمین آخر بیا ای گذرگاه مسلمانان کجا هست خدا جان یگان چی گفتنی باشه؟ الهی نام پروردگار در صف جوان مردم باشه خداوند همه گذشتگیانتون رحمت و مغفرت که هزار رحمتی کلان که در ماه همین شریف رمضان ما را خیلی دستگیری کرده این خیلی خروکای گویا که یا موهای ماه هزار رحمتی کلان خداوند نگهبانتون باشه و در صف جوان مردم باشه باوری داشتن خدا جان که همینجا اشتگی نه دم گرفته است آخیرا با کارم خیلی حادثه داشت مشتبه حق نه این سال یکم بوره سلام باشه خیلی کمی ما را زیاد قبول کنید خود هزار رحمتی کلان سلام باشه هزار دعا رحمت باشه مادر جان خداوند نگهبانتون من باشه نظمونه سلام همه تونده هزار رحمت سلامت باشه من نظمونه برای کار دستاتون درد نبینه خدا جان زنده باشه برادر عزیز ما این حال قرار داریم در اینجا که جو میشه زلیانی طرفی زلیانی بزرگ یک مدر در اونجا کار کرده سوزید پیش همون مدر میره میپرسیمش و ما کوشش کردیم که فقط در زنکا بتیم مردم هم هستن و کوشش کردیم در زنکا بتیم سلام علیکم خاله جان نازن خاله جان خوبه شکر ما شریف رمضان مبارک خاله جان رحمت شما یک دقیقه نرو خاله جان نازن سوزن خاله جان شکرانه الله بخشش شما چند ساله خاله جان 49 ساله چند سال چی که می راه رو کار میکنی 14 سال 14 سال زندگی خوبه خاله جان همیشه فرزنددار 3 تا فرزند دارم ماشاءالله بهترین دستتون درد نبینم بازم یه بار دیگه ماه شریف رمضان شما در مبارک خواهد جان و ما تصمیم گرفتیم که شما را کم هم باشه در این ماه شریف رمضان کمک کنیم این ما خیر هم حساب نمیکنیم این کمک بر خاله جان مقصد همین کمک ما از طرف بچهای توجیهی که مثلا برادران ما دستگیری میکنن در حق اوایل دعاگو باشین خاله جان در کجا بفروریم همون کمک کجا دامونیم چون که شما میتونید که بگیریم ببریم بعد کردون این همینجا در ما نمیشون هیچ کنه میرسن خدا جان ها ما نمیجا خدا جان خب یگان چی گفتنی هستن خدا جان اصل اخیرام رو که هم خیلی حادثه یگان باشید اگر در شما که هم خیلی کار کردین که یک کس میش من یکم باشیدم خیلی را های خداوند کریم به همین بچهای تاجیکستان پروردگار در کجای قدم میمونه خداوند کریم حضرت عزیز به درگاهشان شود سربلند باشن به هر دو عالم سربلند باشن خداوند همه کسلا را موبایل من دفع کنه دنیا تنجی شود امانی شود همه ما باید با تنجی آرامی زندگی کنیم بهترین ماشاءالله بهترین هزار رحمت کنم ما اونجا پیش هم بانکما دمون نمیشه خدا جان خوب گم ما پر از درد و تویی درمان کجا هستی بیا شوق افطار و سحرگاهت به سر داریم بیا ماه شعبان است و ماه ایران کجا هستی بیا ماه نور و رحمت و غفران کجا هستی بیا ماه شوق و لذت ایمان کجا هستی بیا ماه پر فیض و نیایش ها هر آسانیم بیا ما همه بر سفرت مهمان کجا هستی
ای شبستان قلوب مسلمین آخر بیا. اینا موندیم برادرو. من خواهر جان یا بولگرم از اون تنواره نازمونه. سلامت باشه. اینا موندیم برادرو و شما چیزا حس نمیکنید، نمیدونم حس میکنید در نوار یا نه. نو وقتی که ما نیاجد نمیاریم انمون قدر پروداکت را یاد میتیم به نهایت خرسان میشم بخدو مقصد خیلی ختون ابو با جمع ختون امونه چه خرسان میشم که مثال میگه اینا خلاص میگه 14 سالگی کار میکنم اینم خیلی حادثه در زندگی ما یکم بارش دسته. برادرایی که دارین شرایط دستگیری کنیم بخدو برای قیامتتون برای مقصد روز قیامت خودتون در کار میشه چیزو زنده باشه. برادرای اینجا آمدیم تکستیل و یک مدل دیگه اینجا کار کرده است. از قطعی سلام علیکم میکنیم. سلام علیکم خاله جان. نازنین سوزن خاله. سلامتی خوبه؟ بخشش خاله جان اینجا بس روی شما تو. خاله جان شما چند ساله؟ 35 ساله. چند ساله که رو کار میکنی؟ 3 سال. کاراتون خوبه؟ زندگی چقدر خوبه؟ های دخترچه‌تونه؟ دخترچه‌تون قطعی کار میکنه؟ یا یاردم میده؟ تو قبل روسیگاب داده شد وایش کسال شده و چاش برای اوای واردمش تو قد خونه چخی بیسته. فهمم. چند فرزند داره خاله جان؟ 3 تا شکلی خدو. عدد تایگاش خونه داره. اوش قطعی بیبیشم. فهمم. خاله جان یا باید ما شریف رمضان شما در مبارک باشه خاله جان و امروز ما تصمیم گرفتیم شما را کم هم باشه کمک کنیم و مقصد همون کمک‌ها رو ما در کجا مونیم خاله جان. که شما میتونیم بگیرین اونجا بریمونیم که شما بگیریم و بریم. من جو یکان جامو نمیگیرم. و این کمک‌ها خاله جان از طرف بچه‌های تاجیک مثلا ما دستگیری میکنن مثلا در خبر دوگو باشین در نمازتون دعا کنین که خداوند در کسب برشون برکت بده و همین کسالی که از اومدگه خداوند اثر هم دورش کنه خاله جان. من خاله جان ما از اونجا میفروریمش بعد میریم من خاله جان. مسلمین در خواب غفلت ماه بیداری بیا. ای ماه بیداری وجدان کجا هستی بیا. ماه روزه ماه تمرین عبودیت بیا. ماه صبر و ترک هر عصیان کجا هستی بیا. ماه صبر و ترک هر عصیان کجا هستی بیا. اینا برادر عزیز امروز چقدر که گفتیم ما برای 7 نفر گرفتیم برای که ماشین دیگه امروز نه اومد دو ماشین کردیم. اینا این چهارمش اینا چهارمش هم فرو آوردیم اوزی میریم. من خواهر جان اینا امانتیتون فرو آوردیم دوگو باشین در حق ما یا بولگا ما شریف رمضانتون مبارک. من خواهر جان نازمونه. برادرها یک مدل دیگه پیش اومدیم. سلام علیکم خواهر جان. نازنین خواهر جان سلامتی خوبه؟ بخشش خواهر جان یه خبر رو تو شما چند ساله خواهر جان؟ من خدای شکر 55 ساله. چند سال شدی که این کارو کردی؟ 2 سال شده. 3 سال میداره. چه خیلی از زندگی خوبه؟ شبیه عمل. رفته است اوکی. همیشه ان شاء الله خداوند هیچ کلا بیریس کامریس کداگه بیریس نه. خدا شکر کردم. بله دخترچه‌تون خواهر جان؟ نه نمیره حق ما این وقت 3 گوده که پارتفته و کلنم پارتفته رفته گه. اینا یا سال 4 ماه شده من خودم نگاه کردم هم یک بار. بس دیده چیکار کنم خاطر فرزند من این پارتایو و چشم پارتای من خاطر بچه‌ام نمیپرتم با جیگرم گرفته. نه خداوند از خوشی شما میشه. و شما را با فراراسی با این ماه مبارک تبریک میگم خواهر جان و در همین ماه مبارک ما کم هم باشه تصمیم گرفتیم که کمک کنیم همین مادرایی که امروز روی دوشنبه را میروان توزیع میکنن میخوایم کمک کنیم. همین کمک ما از طرف مهاجرای تاجیک از طرف برادرای صاحبکار و مثلا ما دستگیری میکنن در خما خواهر جان دوگو باشه. همه وقت میکنیم که خدا تینجی امانیش عمری درازت یا وقت دولت مون ای زیاده کنه یا رزق مون فراوان کنه امید الله اکبر. سلام باشه. از من کمکات تا اینجا بفروری میشه خاله جان؟ میشه. باز میفروری. ای بهار تازه قرآن کجا هستی بیا. از گناه و
معصیت ها خسته و درمانده ایم ماه عفو بخشش رحمان کجا هستی بیا خاله جان کمی ما را به جای زیاد قبول کنه یک چیپس زمین خاله جان یکم بار هم خشیدگی بود که میشد نه یکم بار بچه جون نه یکم بار شدم که سلامت باشین زنده باشین خاله جان هزار رحمت کلام که مقصد دستاتون درد نبینه که کوچه را تازه میکنه زنده باشین دستاتون درد نبینه رحمت کلام خیلی انشالله با خبرتون میگیرم رحمت کلام سلامت باشین سلام بین همشون از طرف ما سلامت باشه خدا نگهبانتون شه هم برادرها جا یک مادر دیگه حوز میره میبینیمش هفته سلام علیکم خاله جان سازه نغزن سلامتیاتون خوبه ماه شریف رمضان مبارک خاله جان بخشش خاله جان یک چیپس چند ساله شما خاله جان سال 80 80 20 30 بشه 39 بشه چند سال شما کار میکنی خاله جان 8 سال زندگی چه رفته سه فرزندور یک تدام یک فرزند زندگیتون خوب رفته سه الحمدلله خیر خداوند دستاتون درد نبینه خاله جان ما یک کم هم باشه در این ماه مبارک خواستیم که دست کم شما را کمک کنیم خاله جان مقصد خاله جان ما کمک کرده سیم از طرف همون صاحبکارا ما را سوم دادگیان و ما خواستیم که همون کمک در شما این مادرایی که امروز راه را میروند کم هم باشه کمک کنیم خاله جان این در حق همه در حق همون برادرها دوگو باشین خاله خواهرتون قد شما زی نمیکنیم علایده خیلی که همه یکیم و سایه- ما دوستگی قدشون سلام علیکم خاله جان این بچه تونه بچه شماه ماشاءالله یاردم میته و چشه بهتر خب دو ورد میشه خیلی اینجا میفروریم خاله جان و افتون باید یکون تاکسی برای که کارتون با فیلمولی هسته کار داریم خیلی کارتون تمام کنیم یکون تاکسی میخوابیم میگیریم میبریم خاله جان مالی فقط دوگو باشین در حق ما تمام خاله جان یا از سببی که در یک اویله زندگی میکنه یک کمپلک یا جدا کنیم و یک کمپلک دیگه اون مادری که اومده است حاضر یک کمپلک دیگه مادر را جدا میکنیم انشالله و به همین امروزه کاری ما به انجام میرسه انشالله حاضر اون مادر بیاین سلام علیکم خاله جان نازن سازن سلامتی خوبه ماه شریف رمضان مبارک سلامتی خوب خاله جان چند سال شو خاله جان اینجا کار میکنی کارو خوبه خاله زندگی خوب همه ناس فرزندور فرزند دارین چند فرزند 4 فرزند ماشاءالله بهترین خاله جان یک بار دیگه ماه شریف رمضان مبارک و ما خواستیم که در این ماه شریف رمضان کم هم باشه اینم خیلی یک کمپلک یا دیگه برای شما مثلا تقدیم کنیم خاله جان انمی بری انمی چیزای خلام نمیمونم مثلا اون تاکسی زکات میکنیم میبریم و همین کمک از طرف ای عکسمون است از طرف دیگه آدمای و ما سبب شده که تقسیم میشه که مثلا در خبر دوگو باشیم خاله جان رحمت خدا پروردگار صف دیو تا که خداوند خیلی کنه خبری داد ما از میفرونیم مثلا هم خیلی جدا الهیده میمونیم همینجا یک تاکسی زکات میکنیم میگیریم میبریم ولی خاله جان حالا که با فکرم که شما کار دارین ولی مثلا بعدی کار میدین خونه چی میگن تا تا با میریم با سعی میخوام با دیگه خود با میبینیم خب آقا جان از همینجا میمونیم شما میریم من خاله جان سلام دوگو باشه خواهیم و دلتنگ توییم ای بهار تازه قرآن کجا هستی بیا از گناه و معصیت ها خسته و درمانده ایم ماه عفو بخشش رحمان کجا هستی بیا ما همه مشتاق هر لحظه ز شبهای توییم ای فضیلت های بی پایان کجا هستی
برادران الحمدلله امروز ساعتای 12-11 بگیم برو آمدیم. ساعت الحمدلله حاضر به وقت دوشنبه ساعت 09 برادر عزیز و ما تمام کردیم و الحمدلله به 7 مادری که امروز بگیم به تازگی شهر ما و شما مشغولم برادرها و به نهایت مقصد خوب شد که ما همین زنودن همین چیزا را دادیم و من به نهایت خرسند شدم و شما فکر نمیکنید که باید چه خرسند شدن و هزار رحمت نفرایی که تا امروز خاطی ما بودن و ما را دستگیری میکنن. هزار رحمت برادرها با دعا باشین و خداوند دعا کنه که نمی بیماری نمی کسلی را تمام سری مردم مسلمان غیر مسلمان هم خداوند دور کنه. واقعا در امان الله خداوند نگهبان هر کی ما و شما باشه. زنده باشین.